دخترک هنوز خواب فردا را می‌بیند، اما ترس شب آرزوهایش را می‌چیند. مادرها خاموشند ولی چشم‌ها گریه‌زار، پدرها خسته‌اند یا این خاک هنوز خسته نفس دل و میکشد صدا. با درد ما. این خاک هنوز زنده است با امید ما. ما فقط یک چیز میخواهیم ز این جهان، آرامش، انسانیت، یک ذره امان. من از هرات میدونی چی میگویم از دلمو کابل و میسوزه؟ نه قندهار، دوری، نه از هر فقر، نه کوچه زمان، که بلکه این که آدم ها دارن عادت میکنن به درد انسان. هر صبح که بیدار میشم یه خبر تازه میاد، یه دل دیگه میشکنه، یه امید از بین میره بابات. من افغانستانم، جایی که لبخند کم پیدا میشه ولی اشک‌ها بی اجازه هر شب زیاد میشه. از کوچه هایی که هنوز بوی خاک میده ولی تو دلش هزار تا قصه پاک میده. میخوام حرف بزنم ولی بغض نمیذاره، میخوام داد بزنم ولی صدا نمیمونه دوباره. یه مادر که نگاهش خسته است از انتظار، یه پدر که افتاده زیر بار روزگار، یه دختر که فقط یه زندگی ساده خواست، نه جنگ نه ترس، فقط یه نفس راحت. ولی انگار دنیا گوشاشو بسته، انگار دلهاش به درد ما شکسته. دعوتن از ما دی، دعوتن از ما زده دی. این خاک نفس میکشه با گریه های ما، این خاک زنده است هنوز با دعای ما. دعوتن از ما دی، دعوتن از ما کور دی. ما نمیخوایم بیشتر از این درد ببینیم، ما فقط میخوایم انسان بمانیم، ما فقط میخوایم انسان بمانیم. هر شب یه دختر خوابشو قایم میکنه، هر روز یه مادر عشقشو جمع میکنه. نه از ترس دنیا، از خستگی زندگی، از این همه سوال بی جواب زندگی. نه از ترس دنیا. من نمیگم کی مقصره، من فقط میگم درد واقعی است، دردی که اسم نداره ولی توی هر خانه است، دردی که اسم نداره ولی توی هر خانه است. واوره دنیا، من هم جارو، ما هم درد لرو، ما هم انسانان یو. بشنو این صدا از دل خاموشی میاد، از دل یه ملتی که هنوز نفس میکشه با امید. اگر صدام بلرزه از درد وطنه، اگر چشمم خیز شه از حال این چمنه. دعوتن از ما دی، دا عزت از ما دی. ما هنوز ایستاده ایم نه با جنگ بلکه با دلهایی که هنوز میتپه. این صدا خاموش نمیشه، این درد فراموش نمیشه. این وطن هنوز زنده است، این وطن هنوز زنده است. با تمام این دردها ما هنوز امید داریم در دل این شبها. این صدا خاموش نمی شود، این خاک فراموش نمی شود. این صدا خاموش نمی شود، این خاک فراموش نمی شود. درد وطن است اگر چشمم خیس است از حال چمن است. ما هنوز زنده هستیم با تمام این دردها، ما هنوز امید داریم در دل این شبها. این صدا خاموش نمی شود، این خاک فراموش نمی شود. این صدا خاموش نمی شود، این خاک فراموش نمی شود.